أحرك المقعد قاعد بسبب وديرك في تابع الجهاز. سيداتي وسادتي جلسوا مقاعدكم حسب مقاعد الحكام. دوستان عزیز آمدیم دبی روزبه سلام برادران عزیز، امروز حرکت شما بخیر شدی باشه. ما این حال در دبی هستیم. کمک خواستم که برای دبی یک همت میدونید با یک معلومات بکنم چیزی که من فهمیدم. خیلی نه او قشنگ کلان نیست. تگ کلیکی 50 داره. دبی یعنی دو برادر میان اینجا عبور میکنن. نه عبودی رو ببینید. ما جایی خیلی زیباشه، جایی که ما در پسند بود با ما بنوار میگیریم و شما را نشان میدم. نه برادر دبی گفتیم دو برادر گفتیم این هم برادران. من مقصد آتش بندگی کردی بدن آتش زنده بدیم. بس هی تنخواهی من میدونم چی باشم. معلومات ندارم درباره اون که در اینترنت رو دیدم. خب بنا دوستای عزیز، فکر کنم که ما یک دو روز در دبی مهمون میشیم. خیلی کم هوا گرم اینه برادر خودتون ببینید. هوا گرمه اینجا. اگر گرمی خیلی گرمی بعد میسوختگی نیبو خیلی سازه رنگی بهاری خدمت نبودیم. من خیلی جای زیبا شدیدم. البته که بنوار میگیرم پیشکش شما میکنم و بعد با سفر داریم رفتن میگیریم. خیلی با بچه ها گفتن امونه که این سیزونی دبی اینه در این هتل بی هر آدم این هتل که آدم ریختگی 24 ساعت آدم نمیتونه گرمی تا در این هتل. ما میبریم بچه ها تیار شدیستن این هتل مون میبریم میریم طرفی همون برج خلیفه همون طرف ها تماشا. خیلی جای زور که دیدم با شما دا نشون میدم. دوستان عزیز، من خیلی سیامکه کردم. بنوار گرفتم مال با ایشون که طول چند روزه که در اینجا با ما بنوار میگیرم پیشکش شما میگردونم. مقصد دیگه پام همین یک دشتی که شد بده یک قمزور بده اومدن همین دبی ساختن. دو برادر ساختن درباره همش مسجد کلانی سفید که جای دیگه یک جای تاریخی داره یک جای زور داره. من البته که بنوار میگیرم پیشکش شما میگردونم تماشا کنید و حلاوت ببرید. موقع چند ساعت خانه بود باشین رفتیم. انا دوستان عزیز، سپانسری برنامه ما گفتن امانت که شرکت محیدین است. شرکت محیدین سالهای زیاد که با ما همکاری داره. دوستان عزیز هر یک شما میدونید. نه همین رقمات رو زنگ بزنید برای گذاشتن گرانیت